سلام، من احسان معصومی کیام. توی این ویدیو میخوام 10 تا حرکت خفن با گیمبال رو بهتون یاد بدم که سطح ویدیوهاتون رو از این رو به اون رو میکنه و کیفیت تصویر و فیلم برداریاتون رو به شدت میبره بالا. تمام این مطالبی که میخوام توی این ویدیو بگم خودش اندازه یه دوره کامله. 10 تا حرکته که دونه دونه بهش میپردازیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. حرکت اول، حرکت رو به جلو. شاید فکر کنید یه چیز خیلی ساده است، همه بلدن. ولی مطمئنم خیلیاتون چند تا اشتباه انجام میدید. شما اگر این سوژه رو مثلا این درخت در نظر بگیرین، حالا میتونه به جای این درخت شخص باشه، محصول باشه، هر چی. اگر اینو در نظر بگیرین سوژه‌تون، اولین کاری که باید بکنین، اگر با گیمبال دارین کار میکنین، اگر که این ویدیو برای مخصوص کار با گیمبال، اولین کاری که انجام میدین نحوه دست گرفتن گیمباله. این موردی که دارم بهتون میگم توی اون 9 تا نکته بعدی صدق میکنه و باید رعایتش بکنید. نحوه دست گرفتن گیمبال. شما گیمبال رو نباید خیلی بچسبونین به خودتون و نباید خیلی فاصله بدین. اگر بچسبونین، خب این حرکت هایی که انجام میدین خودش باعث میشه ضربه از پایین تنه به بالا تنه منتقل بشه و دستتون هم بلرزه و تصویرتون بالا و پایین میشه. اگر هم خیلی دستتون باز باشه، بازم لرزش دارین. شما دست منو یه میله بلند در نظر بگیرید. میله هرچی بلندتر باشه بازیش هم بیشتره. پس اگر هم دستتون رو زیاد ببرین جلو، حرکتی که میکنین باز روش کنترل ندارین روی دستتون و یه ذره لرزش داره. بهترین حالتش اینه که یه فاصله حد وسط رو داشته باشین و با 2 تا دست گیمبال رو بگیرین و یه فشاری روش بیارین که کنترل بتونین بکنین گیمبالتون. این میشه نحوه دست گرفتنش. نکته بعدی که باید رعایت بکنین راه رفتنتونه. ببینید شما اگر خیلی عادی بخواین راه برین، اگر اینجوری بخواین راه برین، دستتون بالا و پایین میشه به صورت ناخودآگاه. اوکی، باید چیکار بکنین؟ باید نینجا واک برین. نینجا واک رو خیلیاتون ممکنه جای مختلف دیده باشین، آموزش‌های مختلف دیده باشین، ولی تا جایی که من دیدم همشون کامل توضیح نمیدن. یه نکته رو مثلا جا میندازن. ببینید نینجا واک چند تا نکته خیلی مهم داره که باید رعایتش بکنین. یکی این که پاهاتون نباید زیاد خم باشه و نباید صاف باشه، یه حد وسط، همینقدر. اوکی. نکته بعدی، اگر میخواین راه برین و قدم بردارین نباید قدماتون بلند باشه. من یه سری رو دیده بودم اینجوری قدم، و این چه نینجا واکیه؟ این نینجا واک مناطق محرومه. اوکی، باید قدماتون آروم و خیلی کوتاه کوتاه باشه. این هم یه نکته مهم بعدیش هم، وقتی میخواین قدم بذارین اول باید پاشنه پاتون بیاد پایین، بعد تیغه پاتون و بعد پنجه پاتون. اوکی، یه همچین حالتی میشه. موقع عقب رفتن هم دقیقا برعکسش میشه، اول پنجه میشه بعد تیغه و بعد پاشنه. حرکت کاملش میشه یه همچین چیزی. اوکی، همین اینو شما یه تمرین بکنین، 10 دقیقه تمرین بکنین، تو بدنتون میفته. دست گرفتن گیمبال هم که گفتم، این دوتا رو ترکیب بکنین لرزش تصویراتون به حداقل ممکنش میرسه. اینم از حرکت نینجا واک. و مهمترین نکته‌ای که حالا بهش میرسیم برای حرکت رو به جلو اینه که گیمبالتون رو حتما بزنید رو مد لاک. اگر که نمیخواید بالا و پایین ببرین، سوژه‌تون حرکتی نداره، گیمبالتون رو ببرین رو حالت لاک. ببین الان برای من رو حالت PTF، یعنی هم محور پنم حرکت میکنه هم محور تیلتم. اگر ببرمش رو مد لاک یه همچین حالتی میشه، من دستمو هر چقدر تکون بدم دیگه این حرکت نمیکنه. همه گیمبالا هم مد لاک رو دارن. اگر پیداش نکردین این دکمه تریگر پشت رو نگه دارین، روی هر مودی که باشی میره رو مد لاک و دیگه حرکتی نمیکنه. حالا ما بخوایم یه تصویر بزنیم از این درختی که سوژمونه و ببینیم چقدر تصویرمون نرم میشه. حرکت دوم، اوربیت شات یا حرکت دایره‌ای. یه حرکت دیگه هم داریم، آرک بهش میگن، آرک شات. اون میشه نیم دایره. ولی این نکته‌ای که میخوام بهتون بگم توی 2 تا مدلش صدق میکنه. حالا فرقی نداره چه نیم دایره بچرخید چه دایره‌ای، باید این نکاتش رو رعایت کنید. اول اینکه مود گیمبالتون رو بزنین روی تیلت لاک یا PF، یعنی محور تیلتتون باید غیر فعال باشه. چون من الان اگر دستامو ببرم بالا و پایین،
این محور تیلت هم نباید سر دوربین رو بالا و پایین کنه، چپ و راست باید انجام بده ولی بالا و پایین نباید بره. چرا؟ به خاطر اینکه میخوام تصویرم، اون سوژم توی تصویرم مرکز قرار بگیره و نمیخوام بالا و پایین بره زاویه دوربینم، فقط میخوام چپ و راستی که حرکت میکنم میخوام اون زاویه گرفته بشه. نینجا واکر رو داریم، اون نحوه دست گرفتن گیمبال هم داریم. فقط نکته‌ای که الان باید رعایت بکنیم توی حرکت‌های دایره‌ای و نیم دایره‌ای اینه که شما گیمبال و دوربین رو سمت سوژه قرار میدین. یعنی من الان کادرمو میبندم، میخوام این کادرم باشه، بدنم و پاهام به سمت اون مسیری که میخوام حرکت بکنمه. یعنی یه همچین حالتی، یه همچین شکلی میشه. من گیمبال و دوربینم به سمت سوژمه و بدن و پاهام به سمت اون مسیری که میخوام حرکت بکنم. دو دستی میگیرم. حالا اگر راحت این تک دستم میتونیم، ولی دو دستی کنترل بیشتری داریم. به این حالت نینجا ها کم رعایت میکنم و حرکتم رو انجام میدم. برعکسش هم که بهتون گفتم، نینجا واک باید پنجه بیاد، بعد تیغه پا و بعد پاشنه پا. چرا میگم باید روی پی اف باشه و محور پنتون فعال باشه؟ به خاطر اینکه شما وقتی حرکت میکنین بدنتون به هر سمتی که بچرخه، ببین الان من گیمبالم، بدنم به هر سمتی که بچرخونم سر گیمبالم هم به همون سمت حرکت میکنه. اوکی، ولی دستم اگر بالا و پایین ببرم سر دوربین بالا و پایین نمیره. اوکی، پس توی حرکت‌های نیم دایره و دایره‌ای بذارین روی مود پی اف یا توی بعضی گیمبالا تیلت لاک نوشته و نینجا واکتون رعایت بکنین. بدن و پاهاتون به سمت مسیر، دوربین و گیمبال هم به سمت سوژه. حرکت بعدی اسمش اسلایدره. توی حرکت‌های اسلایدر شما کمترین میزان حرکت بدن رو باید داشته باشین. یعنی نباید زیاد راه بریم، چون ممکنه که لرزش بیفته توی تصویرتون و اصلا نیازی هم عملا نداریم به اینکه زیاد بخواین حرکت بکنین. چی جوریه؟ شما مثلا من میخوام اون منظره رو بگیرم و اول میخوام از روی این برگای درخت گردو بیام و برم روی اون منظره‌ای که اونجا هستش. اوکی، چی کار میکنم؟ میتونین توی این حرکت هم روی مود تیلت لاک باشید و دیگه دوربینتون بالا و پایین نره، سر دوربینتون بالا و پایین نره. مثلا من میخوام از سمت چپ برم به سمت راست، میام پای راستمو میذارم اینجا، پای چپم هم اینجاست. اول میام روی پای چپم، کادرمو میبندم، از روی این زانو میام روی زانوی سمت راستم، یعنی این زانوم الان خمه، میام زانوی چپم صاف میشه، میام روی زانوی راستم. دیگه من اینجا اون لرزش اون لرزشی که به واسطه راه رفتن هست رو حذف میکنم و فقط به واسطه بدنم، بالا تنم و حرکت زانوام، جابجایی زانوهام تصویرمو میزنم که توی نرمترین حالت ممکن تصویرم گرفته بشه. حرکت بعدی اسمش لو انگله. لو انگل یعنی چی؟ یعنی از زاویه پایین. برای این کار شما دو تا راه دارین. حالا من میگم این کدوم راحت تری انجام بدید. اولیش اینه که شما تا جایی که میتونی خم بشی، از پایین ویدیو تو بگیری بیای بالا. اوکی، که خب این زیاد کار منطقی نیست، چون اگر بخوای راه بری و این کار رو انجام بدی از کمر میافتی، تا میشی. حرکت منطقیش چیه؟ اینه که شما گیمبال رو برعکس بکنی به این حالت و بیای از دسته گیمبالت بگیری. حالا بعضی از گیمبال هم هستن که حالت مونوپادی میشن، اون دیگه خیلی راحت تره. من الان باز یه ذره باید خم بشم، ولی وقتی گیمبال مونوپادی بشه یا اصلا یه پایه بلندتر اگر دارین بتونین متصل بکنین، دیگه اون خم شدن هم شما ندارین. میایم به این حالت میگیرین و حرکتتون رو انجام میدین. به این صورت میگیرید و باز اون نینجا واکر رو دارید. بعد میاد آروم آروم، حالا یا به سمت بالا اگر بخواین
یا اینکه کلا لو انگلتون رو میگیرید. کجاها استفاده میشه؟ مثلا اگر شما بخواید سوژه‌تون داره حرکت میکنه، حالا ماشین، شخص، حالا هرچی، مثلا اگر شخصه بخواین از قدم زدنش فیلم برداری بکنید، یا مثلا یه منظره این جلوتون هست، شما اول میایین از پایین لو انگل میگیرید، بعد آروم آروم میارید بالا و اون منظره اصلی، اون سوژه اصلیتون رو توی تصویر میارید. اینکه روی چه مودی هم باید بذارین به اون شرایطتون بستگی داره. یه موقع میبینین شما کلا میخواین لو انگل بگیرین و قرار نیست تصویر رو بیارید بالا، دوربین رو بیارید بالا، باید بذارین روی مثلا لاک، یا بذارید روی لاک، تیلت لاک یا همون پی اف. یه موقع ببینید که نه، قراره که شما تصویرتون رو بیارید بالا، اون موقع باید بزنین یا حالا روی مود فالو یا بزنین روی پی تی اف که وقتی دستتون رو میاریم بالا سر گیمبالتون یا سر دوربینتون هم باهاتون حرکت بکنه. اینم از موداشه، ولی خب میگم باید خودتون انتخاب بکنین، اون شرایط رو بسنجین ببینین کدوم مود به درد اون موقعیت میخوره. حرکت بعدی، حرکت رو به عقبه. اینو لابلای اون توضیحات نکات قبلی گفتم، ولی یه نکته میخوام بهش اضافه کنم برای اینکه تاثیرگذاری ویدیوتون بیشتر بشه. توی حرکت رو به عقب دقیقاً برعکس حرکت رو به جلو، شما باید اون نینجا که میخواین انجام بدین اول پنجه بیاد، بعد تیغه و بعد پاشنه و همه چیش دقیقاً مثل همون حرکت رو به جلوه. اما نکته‌ای که میخوام الان بهتون بگم که تاثیرگذاری ویدیوتون رو روی دید مخاطب بیشتر بکنه اینه که شما اگر بیاین دو تا سوژه رو قرار بدین توی کادرتون، خیلی تصویر خفن تری دارید. چی جوری؟ مثلا من سوژه اولم این درخته، حالا برگای درخت و اینا، سوژه دومم این گندم هست. اوکی، میام چیکار میکنم؟ میام اول، چون حالا بر من سوژه دومم توی زاویه پایینه روی لو انگله، مجبورم که بیام گیمبالم رو برعکس بکنم برای اینکه اون تصویری که میخوام بگیرم و راحت بتونم انجام بدم. میام اول درخت رو میگیرم، برگاش رو میگیرم و حرکتی که انجام میدم آروم آروم میاد پایین، جوری که وقتی اومدم پایین سوژه دومم که این گندما هستش هم به تصویر درختم اضافه بشه. حالا این روی شخص مثلا چجوری میتونه اعمال بشه؟ حالا مثلا شما میگی که اینو من برعکس چرخوندم، روی شخص چجوری میتونه انجام بشه؟ مثلا یه شخص اینجاست، شخص دوم هم جلوتره، شما اول میایین از شخص اول میگیرین، آروم آروم میایین عقب و دوتا شخص رو با هم توی کادرتون قرار میدین. حرکت ششم، فالو یا همون دنبال کردن. توی فالو تقریبا مثل همون مورد اوله، اینکه حرکت رو به جلو میخواین انجام بدین، ولی توی مورد اول من بهتون گفتم که باید مودو بذارید روی مود لاک تا حرکت‌های بالا و پایین و چپ و راست نداشته باشه. توی فالو معمولا برای وقتی استفاده میشه که شما سوژه‌تون داره حرکت میکنه و شما دارین دنبالش میکنین، حالا یا به سمت جلو، یعنی به سمت جلو حرکت میکنین، یا اون داره از جلو میاد و شما روبروش واسطین دارین عقب عقب میرین. اوکی، چه فرقی میکنه با حالت اولی؟ اینه که باید شما اینجا بسنجین ببینین که اگر سوژه‌تون میخواد مثلا چه میدونم پرشی انجام بده، یا مثلا میخواد از پله‌ای بره بالا، یا اصلا میخواد بره سمت چپ، میخواد بره سمت راست، حرکت داره و شما میخواین اون حرکت رو دنبال بکنین، فالو بکنین. اگر توی این موقعیت بودین دیگه شما نباید برید روی مود لاک. مود لاک فقط وقتیه که سوژه‌تون ثابته یا داره روی خط مستقیم حرکت میکنه، بالا و پایین چپ و راست نمیره. توی این حالت شما اگر که سوژه‌تون به سمت بالا یا پایین میخواد حرکت بکنه، باید برید روی حالت PTF که محور تیلتتون هم حرکت بکنه به این حالت. اگر که به سمت چپ و راست میخواد حرکت بکنه، بالا و پایین نداره، باید برین روی مود PF یا همون تیلت لاک که شما دیگه سر دوربینتون بالا و پایین نره، فقط
چپ و راست رو داشته باشید. اوکی، دیگه این حالت نباید اتفاق بیفته، فقط چپ و راست رو دارید. این میشه فالو کردن، دنبال کردن سوژه. حرکت بعدی فالو موشنه. اگه یه ذره صدای باد میاد معذرت میخوام، چاره دیگه ای نداریم. فالو موشن وقتی استفاده میشه که شما میخواین یه احساسی رو به ویدیوتون اضافه بکنید، یا حالا توی شرایط مختلف میتونین ازش استفاده بکنید، ولی الان نکته‌ای که میخوام بگم، میخوام اون احساسه رو اضافه بکنم به ویدیو. مثلا من سوژم میاد به سمت این درخت و با این مثلا درخت خاطره داره، از بچگی مثلا خاطره داره یا یاد یه چیزی میندازتش. میام از جلوی سوژم، من همون حالت فالو رو به عقب و انجام میدم، ولی سوژم همون به سمت درخت حرکت میکنه، اما من میام یه آرک شات میزنم، میچرخم و سوژه و درخت رو توی یه تصویر قرار میدم و اون احساسی که اون سوژه داره نسبت به اون درخت رو منتقل میکنم. حالا اگر یه دونه موزیک ریزی هم بیاد روش، قشنگ اون احساسه رو منتقل میکنه. بهترین مود هم برای این کار پی اف یا همون تیلت لاکه که دیگه سر دوربینم بالا و پایین نره. اوکی، برای اینکه من فقط میخوام پن بزنم، نمیخوام تیلت بزنم. آجر رفت تو چشم. از پی اف استفاده بکنین و اون حرکتی که میخواید انجام بدین رو میتونید خیلی نرم و راحت بزنین. حرکت بعدی جیپ شات بهش میگن. جیپ شات چیه؟ معمولا زمانی استفاده میشه که شما میخواین یه منظره خیلی خفنی رو داشته باشین و معمولا هم مثلا تو ارتفاعی میاید. اگر تو این حرکت از مونوپاد استفاده بکنین که ارتفاع دوربینتون رو ببره بالا، خیلی تاثیرگذارتر میشه. تو این حرکت چیکار میکنین؟ میایین مونوپاد رو میزنین به گیمبالتون و تا آخر بازش میکنین و میایید از پایین میگیرید تا بالا. یه حالت هلی شات مانند میشه که یه تصویرایی که با درون میشه گرفت رو میتونید همچین حرکتی با گیمبالتون بزنین. اگر که ارتفاع مونوپادتون زیاد باشه خیلی خفن میشه. باید از لو انگل بیاید، از پایین بیاید تا به سمت بالا. وقتی اومدید بالا هم میتونید بزنید یا اصلا میتونید از مثلا سمت چپ شروع بکنید، لو انگلتون رو بیارید، دستتون رو همینجوری به مرور به سمت راست بیارید و پنتون رو به این شکل بزنید. این هم میشه جیپ شات و مودش هم معمولا بذارید روی همون پی تی اف که تمام محوراتون فعال باشه. اوکیه. حرکت نهم پن شات. توی پن شات شما باید مود گیمبالتون روی پی اف باشه و محور تیلتتون لاک باشه، بالا و پایین نشه سر دوربینتون. و برای اینکه به نرم ترین حالت ممکن بتونین پن بزنین، سعی کنید که بدنتون رو بچرخونید. مثلا من از این نقطه میخوام بیام تا این نقطه، یا بذار اینوری نشون بدم که معلوم بشه. از این نقطه میخوام بیام تا اون نقطه، میام بدنم رو اول به این حالت میگیرم به سمت نقطه A ام، دو دستی گیمبال رو میگیرم و بدنم رو میچرخونم، دستم رو نمیچرخونم. اوکی، بدنم رو میچرخونم میارم روی نقطه B. این میشه نرم ترین حالت ممکنی که امکانش هست باش پن بزنی. و اما آخرین حرکت بهش میگن لوک آپ. حالا شما اگر که بخواید این حس قدرت، ابهت، عظمت اینو نشون بدین و منتقل بکنین به مخاطبتون، این دید از بالا به پایین سوژه نسبت به دوربین رو اضافه بکنین به تصویرتون. چجوری استفاده میشه؟ چجوری باید این کار رو انجام بدین؟ میایین روی حالت لو انگل، باید گیمبالتون رو بچرخونین و زاویه‌تون رو درست کنین با جویستیک سر گیمبال رو بیارید بالا و به این صورت. حالا شما میتونید مودتون رو بذارید روی مود
PTF که همه محوراتون فعال باشه و به این حالت از سوژه‌تون فیلم برداری بکنید. و حالا میتونه به صورت آرک باشه، میتونه به صورت فالو باشه، میتونه به هر حالتی باشه. این زاویه دوربین مهمه که از پایین به بالا باشه. حالا برعکسش هم میشه لوک داون. اگر بخواین کوچیک بودن و ضعیف بودن و هر چی که مخالف عظمت رو نشون بدین، از بالا به پایین باید بگیرین ویدیوتون رو. و بازم مود و همه این داستاناش مثل همه، فقط دیگه نیاز نیست که گیمبالتون رو برعکس بکنین، از بالا میگیرید به سمت پایین. این بود از 10 تا ترفند و حرکت فیلم برداری به وسیله گیمبال. حالا من همه این ترفندایی که بهتون گفتم رو الان ادیت میکنم، یه موزیک خفنم روش میذارم که ادیت شدهش رو شما نگاه بکنین و ببینین که چقدر میتونه تأثیر خفنی روی ویدیو و فیلم برداریتون بذاره. پس ویدیویی که الان میذارم رو ببینین و بعدش سابسکرایب اگر نکردین حتما سابسکرایب کنین که از آموزش‌های بعدیمونم استفاده بکنین و با لایک و کامنتاتون هم یه انرژی خیلی زیاد به ما میدین. مراقب خودتون و گیمبالتون باشین. فعلا.